الف بده حاجی. اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را. حواست کجاست عزیزم؟ چرا قرمزه؟ اگر آن ترک شیرازی به دست دارد دل ما را. آقا جانم. از اون کیکایی که اون دفعه دادیم بازم بله میدی؟ بله نه بابا جان بیا. آقا بسن بیا. قول میده یه بهتر چی برد اینو بده به اون ماشین بردنی دست درد نکنه. چی میگی پسر جون؟ چی میگی؟ گل چی؟ بده ساقی می باقی که در جنت نخواهی یا کنار آب رکناباد و گلگشت مصلا را.